سلام. اگه دوست دارید توی خونتون یه تابلو نوری مثل این با طرح دلخواهتون داشته باشید، حتما در ادامه ویدیو با من همراه باشید. امیدوارم هر جا هستید حالتون عالی باشه. حامد هستم. امروز میخوام با یک سری از وسایلی که در ادامه بهتون توضیح میدم، طریقه درست کردن یک تابلو نوری با طرح و لوگوی خودم یعنی رنو تکنیکس رو بهتون آموزش بدم. شما میتونید هر طرح و لوگوی دیگه‌ای که دوست داشته باشین رو با این روش درست کنید و یه جلوه زیبایی به منزل یا دفتر کارتون مخصوصا توی شب بدید. بریم که تک تک مراحل رو بهتون توضیح بدم. خب در شروع کار تمامی لوازم مورد نیاز رو بهتون معرفی میکنم. رنگ‌های آکریلیک رو داریم برای رنگ کردن قطعات، قلم مو، چسب 1 2 3 برای چسبوندن قطعات به هم دیگه، چسب کاغذی، قطعات برش داده شده با دستگاه برش لیزر که در ادامه فیلم نحوه برش رو بهتون نشون میدم. 2 تا صفحه 40x40 پلکسی گلاس، یکی برای روی تابلو و یکی هم برای برش طرح، یک قطعه کارتون برای پشت تابلو، نوار LED RGB ترانس 220 به 12 ولت، کنترلر RGB و همچنین هویه و سیم لحیم برای لحیمکاری و اتصال قطعات نوار LED به هم دیگه. بریم که در ادامه مراحل کار رو خدمتتون توضیح بدم. در مرحله اول شما فایل وکتور طرح مد نظر خودتون رو به همراه یکی از صفحات پلکسی گلاس به جاهایی که دستگاه برش لیزر دارن میبرید تا طرح شما رو با دستگاه لیزر به صورت دقیق برش بدن. بعد از اتمام مرحله برش شما باید برچسب‌های دو طرف صفحات پلکسی رو ازشون جدا کنید. همونطور که میبینید جهت جلوگیری از خط و خش در هنگام جابجایی دو طرف این صفحات رو با یک لایه پلاستیک محافظ پوشش دادن که ما در این مرحله این پلاستیک ها رو جدا میکنیم و میبینید که یک سطح شفاف و سالم داره و ما این کار رو برای تمامی قطعات انجام میدیم. بعد از کندن لایه محافظ میریم سراغ رنگ‌آمیزی قطعات. ما 3 رنگ اکریلیک زرد، صورتی و بنفش استفاده کردیم و این کار باید در 2 مرحله انجام بشه که به خوبی قطعات رنگ بشن. خب دست اول رنگ‌آمیزی رو اجرا کردیم. تو این مدت زمانی که خشک میشه میریم سراغ قسمت نوری پشت تابلو. برای قسمت نوری تابلو یک عدد ترانس 220 به 12 ولت داریم، یک عدد کنترلر نوار RGB، خود نوار LED RGB، سیم نازک برای لحیم و اتصال قطعات، هویه و سیم لحیم و روغن لحیم. این مقوا برای پشت کار هست، پس ما صفحه اپوکسی رو میذاریم روش و اضافه مقوا رو برش میزنیم. در مرحله بعد باید نوار LED مون رو به اندازه‌های مساوی برش بزنیم. روی همه نوارهای LED یک سری نقاط مشخص جهت بریدن نوار هست که باید از اون نقاط با سیمچین ببریم و اگر از جای دیگه ببریم از اون نقطه به بعد نوار LED کار نمیکنه. پس ما به اندازه مورد نیاز نوار رو اندازه میزنیم و از روی محل مناسب با سیمچین برش میزنیم. بعدش قطعات رو با فاصله مساوی در کنار هم قرار میدیم و با استفاده از چسب 1 2 3 اونا رو فیکس میکنیم. خب همونطور که میبینید محل برش دارای 4 نقطه لحیمکاری RGB و مثبت 12 ولت هست که ما میخوایم به صورت سری نوارها رو به هم دیگه متصل کنیم که دقیقاً باید هر نقطه را به نقطه برابرش در قطعه بعد لحیم کنیم. همونطور که میبینید کار لحیم ما تموم شد و ما تمامی قطعات رو به هم دیگه وصل کردیم. بریم که چکشون کنیم که همه نقاط به درستی به هم دیگه وصل شده باشه و همه رنگ ها کار کنه. با استفاده از کنترل رنگ ها چک میکنیم و میبینیم که کاملا درسته و همه رنگ ها کار میکنه. در مرحله بعد میریم دوباره مرتبه دوم رنگ‌آمیزی رو انجام بدیم که قطعات به خوبی رنگ بشه. در این مرحله قطعات رو با استفاده از چسب 1 2 3 به قسمت روی تابلو میچسبونیم و باید در این قسمت دقت کنیم که چسب به اندازه کافی بزنیم و زیاد نزنیم که چسب زیر اون شابلون و سطح اصلی پخش بشه و این دوتا صفحه رو به هم دیگه بچسبونه که سطح کار زشت بشه. اگه تا اینجای ویدیو از مطالب خوشتون اومد و استفاده کردید ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید، پست رو لایک کنید و نظرات قشنگتون رو برام کامنت کنید.
بعد از مرحله چسبکاری شابلون کار رو جدا میکنیم و قطعاتی که به درستی نچسبیدن رو مجدد میچسبونیم. این کار برای این است که قطعات دقیقا مطابق طرح در جای خودشون قرار بگیرن. خب از 4 قطعه به عرض 4 سانتی متر و طول 40 سانتی متر جهت لبه کار و تابلو استفاده میکنیم که ابتدا با چسب کاغذی در اطراف تابلو فیکسش میکنیم و در مرحله بعد با چسب 1-2-3 میچسبونیمشون. همچنین از یک کاغذ روغنی یا کالک جهت پخش شدن نور پشت تابلو و مخفی شدن نوارهای LED استفاده میکنیم و با چسب 1-2-3 به پشت تابلو میچسبونیم و در ادامه اضافه کاغذ دورش رو با کاتر میبریم. در مرحله آخر قبل از چسبوندن پشت تابلو اول باید کنترلر رو داخل تابلو جایگذاری کنیم که ما این کار رو انجام دادیم و دیدیم به دلیل بزرگ بودن کاور کنترلر وقتی تابلو رو روشن میکنیم از پشت یک قسمت سیاه نشون داده میشه که مجبور شدیم کاور کنترلر رو جدا کنیم و دوباره با چسب فیکسش میکنیم و در نهایت دور تابلو رو با استفاده از چسب 1-2-3 به قسمت جلو میچسبونیم و 2 تا جای میخ جهت اتصال به دیوار پشت تابلو سوراخ میکنیم و اینم نتیجه نهایی کار. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر این آموزش رو دوست داشتید ممنون میشم کانال من رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرات و سوالاتتون رو برام کامنت کنید.